السلام علیکم، خوش آمدین. دعا گوستم که هر کجا هستین جور و خوش باشین. امروز در فرمایش ما کویتگی والا پرکی تیارنم. 2 step داره. 2 cup آرد آل پرپس قسل فریزینگ منیش کم نمک انداخته، نه سخت نه نرم آرد تر کدم. سرش پوت کده برای نیم گنٹه رست دادم. برای فیلینگ شی پالک را کٹ کده صاف سترا ششته شیره بله گیس اشتم که نرم شنه. پالک که نرم شد گیس را بند کده شیره گلبه اشتم. منه پین آیل، لسن ادرک پیست، سرخ مرچ، هلدی، دنیا، زیره، نمک انداخته خوب سرخ کنه. پیاز سوس، پودینه، پالک، قد قصوری میتی انداختم سرخ کده تا اشتم که یخ شونه. علی درو ریزه ریزه زوله تیار کن. از بعد قد رولر پین شیره یا قد استای خو بالکل پراٹھا فری ما تیار کدم. کم آرد خشک دتایش پاش بدین کی نچسبا. علی امی فیلینگ یخ شده پالک والا اور ده یک سایڈ شی انداختش تمام جایشی شیر پلاو کن قد خاشو خاتی. 1 کیلو پالک 2 ٹیبل سپون نیش آیل انداختم. آیل زیاد نندازین. منیشی 1 ٹیبل سپون لسن ادرک پیسٹ، 1 ٹی سپون ریڈ چلی پاؤڈر، کوریانڈر، دھنیا یا زیرہ پاؤڈر اور نیم ٹی سپون منیش ہلدی پاؤڈر انداخته خوب شیره سرخ کدم. سایڈ ایشی قد برش خاطی آو زدم تاکہ ایره بس وقت کی موقت کدی خوب صحیح لاک شنه اور ای فیلینگ شی دوران فرائی بدر نشنه. قد منم شیره قد ناخونای خوش زیر کده لاک منم. از بعد گو چنگال یا فوق گرفته خوب صحیح شیر دباو کن کی او پورا لاک شنه. ای پالک والا پرکی ہے لیکن مو منیزی قیمہ پالک، دالچنے قد پالک یا آلو هم انداخته تیار میتنی بسیار زیاد مزدار مایه. المو دیگه پرکی آرام امیتر تیار منه پرکی مسالایشی اگر تیز باشه خود زیاد مزدار مایه، لیکنی بریز خودون شماسته که هر رنگ شما خوش دارین امو در مسالایشی کم زیاد کنین در مطابق ٹیسٹ از خود ہوئی اختیار کنین. اگر در چینل ما اولنا دفعه آمدین در اتاق منین خو ضرور سبسکرایب کنین. ما دل مخوش میشه، حوصله افزایی ما میشه. امی پروسس را ریپیٹ کده بورین تقریبا 10 یا 12 دانه پرکی تیار. بله میڈیم ہیٹ اردو سائڈ شیره فرائی کنین. هیچ چی زیاده تیز نکن که بال چی بس در مخره اور درون چی خام مونده. اول یک سایڈ شی بعد دیگه سایڈ شی. وقتی که گلدن براون شد با شیره بدر کن بره ایگو تاول پیپر بیلین که زیاده آیل که منیشسته او ابزارب شده. گرم گرم مزدار کرسپی پرکی تیار شده. قچای شیر یا رایتا و چٹنی نوش جان کنین. خیال خوب بیلین. مرا اجازت بدین. خداحافظ.